دوستان سلام علیکم، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین و امروز بسیار بهترین موسم است. دیگه بارش هم مباره، دانه دانه هم کم تیز که در خود خوره دیگه روی در روی طرف شما می الا اینج به یک دفعه دانش لالای جان بارش چطوره؟ مزه میدیا نمیدیا؟ همزود برو برسده؟ خواه نونو خوبه؟ بیا بچه شک دو توره بگی نه؟ بیا اینجی نمگی؟ لالای توره مگی؟ یعنی تو خیلی بچه بخی بله روی خکده همیشه او کوله را ببینیم کسایی که از کویتا دوره دیگه لذت ببینیم جایی که دیگه یعنی دکانی است که دوستا عارف ٹیلرز است. عارف یک بسیار بهترین کارگری خیاط است که از گذشته چندین سال از 2008 به بالا کسته عارف سین کالا میدوزه، کالای مردانه زنانه بسیار روی در روی معلوم میشه. ما با این دکانش بسیار بهترین کالا هم دور مونه دیگه. جور باشین، سلامت باشین دیگه. انشالله بسیار بهترین موسم است، بهترین وقت است. زوستون ریزه در وقت بسیار شوق مونه در رودا بور میشه دیگه. کسای کارگر است اونا خود دکانه کار مونه میتر مصروف کارای از خود هسته دیگه. بهترین موسم است و اینجا روی در روی مکتب خصوصی سلام هم است.